سلام، عرض ادب. امیدوارم حالتون خوب باشه. شما دارید قسمت 13 رود رو تماشا میکنید و ازتون خیلی خیلی ممنونم. قبل از اینکه بریم سراغ کتاب این قسمت، من یه توضیحی، یه مقدمه کوتاهی سعی میکنم کوتاه باشه خدمتتون عرض کنم و بعد مباحثمون رو شروع کنیم. اگه یادتون باشه تو قسمت قبلی که اسمش ملاقات با سایه است، ما آخرش به این موضوع رسیدیم که اگه بخوایم با سایه، با اون قسمت سرکوب شده و نادیده گرفته شده خودمون ملاقات کنیم، مهمه که اون کودک درون در واقع اون مجوز رو بده. گفتیم که ما این قسمتی از وجودمون رو، از هویت و روانمون رو تو طی زندگی سرکوب کردیم، انگار توی جایی به اسارت کشیدیم، سعی کردیم دورش کنیم از دسترس خودمون، خودآگاهیمون، و گفتیم که صدای فریادهای این قسمت سرکوب شده تو تمام زندگی ما و روان ما پژواک داره و داره میپیچه و همه سرسراهای زندگی ما رو پر کرده. راه در واقع رهایی اینه که این در رو باز کنیم و این چیزی که ازش انقدر میترسیم که حالا اسمش سایه است یا هیولاست یا هر چی که هست رو ملاقات کنیم. و گفتیم که وقتی در رو باز میکنیم میبینیم که به جای هیولایی که فکر میکردیم اونجاست، یک کودک اونجا هست، یک کودک که سالهاست بهش بی‌توجهی کردیم. اون قسمتی از وجودمون، از سرگذشتمون، از زندگیمون که تبعیدش کردیم به دورترین جای روان و سعی کردیم باهاش مواجه نشیم. و برای همین گفتیم که اگر این کودک رو بتونیم ملاقات کنیم یا در آغوش بکشیم، اون وقتی که درهای جدیدی به روی روانمون و به روی زندگیمون باز میشه و این میتونه تأثیرات مثبت بسیار مهمی رو تو زندگی ما و تو جامعه ما بذاره. من راستش میخوام بحث سایه رو ادامه بدیم با هم دیگه و از در واقع منابع مختلف استفاده کنیم برای اینکه به این در واقع ملاقات نزدیک و نزدیکتر بشیم. و به ذهنم رسید که برای ملاقات اون کودک ما باید بریم سراغ یه منبعی و این شاید گره خیلی از ماست. گشتم و خود منم، خب من میدونید که من روان درمانگر نیستم و فقط شاید در بهترین حالت یه آدمی باشم که دوچار اینجور زخم‌ها هست و برای التیام خودم دنبال در واقع منابع میگردم. اینجا بر همون اساس شروع کردم گشتن و یک کتابی پیدا کردم که به ذهنم میرسه که در چند قسمت باید بهش بپردازیم، برای اینکه موضوعی که میخوایم راجبش حرف بزنیم که راجب شرم هست و حالا بیشتر بازش میکنم، موضوعی که نیاز به طمأنینه داره، نیاز به تأمل داره. فقط نباید یه سری اطلاعات بینمون رد و بدل شه، باید یه جایی مکس کنیم، یه سری تمرینا رو از سر بگذرونیم، انجامش بدیم. و برای همین این قسمت و چند قسمت آینده که من خودم نمیدونم چقدر قرار طول بکشه، راجب در واقع ملاقات با این کودک و راجب تجربه شرمه که من فکر میکنم اکثر ما، چه بسا همه ما دوچارشیم. یعنی من فکر میکنم میشه حتی این عنوان رو اطلاق کرد به یک جامعه که اون جامعه رو مکانیزمایی که باش در واقع شکل گرفته رو دید و به این نتیجه رسید که این جامعه یک جامعه شرمگینه، یا نسلی رو میشه اینطور در واقع دید که انگار یک نسل شرمگینه، نسلیه که از شرم استفاده شده برای تربیت شدنش، یا بهتر بگم برای کنترل کردنش. و اینه که این تجربه خیلی تجربه فراگیریه، یعنی چیزایی که میخوایم راجبش حرف بزنیم خیلی آشنا به نظر میرسه. اینم بگم که یه دلیل دیگه‌ای که من کتاب رو قسمت‌های کوچولو میکنم و اینجوری میریم سراغش اینه که موقعی که با این پدیده شرم مواجه میشیم، تکانه‌های حسی و عاطفی شدیدی تو آدم ممکنه فعال بشه. اینه که ما مثلا توی هفته یه تیکه از بحث رو میبریم جلو و اجازه میدیم تو اون هفته اون تخلیه عاطفی رخ بده که آماده بشیم که تیکه بعدی رو بهش بپردازیم و همینطور با هم دیگه بریم جلو. و مثل رود داستان، منم نمیدونم یه ذره جلوتر با چی قرار مواجه بشیم، ولی تمام تلاشمو کردم که منبعی انتخاب کنم که کسی نوشته باشه که موضوع رو با جانش و با وجودش درک کرده باشه. کتابی که میخوایم راجبش حرف بزنیم اسمش اینه: تقصیر تو نبود، نوشته خانم دکتر بورلی انگل، مترجمانش خانم سروه ویسی و خانم خدیجه نادری زادن، ویراستارش خانم سروه ویسی هستن و انتشارات ارجمند هم این کتاب رو منتشر کرده.
زیر عنوان کتاب کل داستان کتاب مسیری که تو این چند قسمت میخوایم طی کنیم رو آشکار میکنه. رهایی از شرم ناشی از سوء استفاده در دوران کودکی با استفاده از نیروی شفقت به خود. یعنی هم درد رو میگه که میخواد بهش بپردازه که شرمه و هم روش درمان رو که شفقت به خوده بهش اشاره کرده و البته باید میگم بهش بپردازیم به صورت عملی باید تجربهش کنیم. مترجم کتاب رو تقدیم کرده به کودکی هم که تمام رنج بودن را به تنهایی بر دوش کشید و در واقع این همین مقدمه خوبیه که با شروع کنیم و بریم توی کتاب. اگه شرم رو بخوایم تعریف کنیم یه جنبه مهمش اینه. نویسنده میگه شرم دروغی است که به شما درباره خودتان گفتند. شرم دروغی است که به شما درباره خودتان گفتند و شما این دروغ رو باور کردید و این دروغ یه جورایی کل احساسات و کل زندگی شما رو تحت تاثیر قرار داده. یه نکته‌ای که نویسنده باش کتاب رو شروع میکنه اینه که شرم چهره‌های خیلی متفاوتی داره. یعنی مثلا خشم خیلی احساس سرراستیه. شما خشم رو با احساسات دیگه اشتباه نمیگیرید برای اینکه خشم خشمه، ترس ترسه، میدونید آنگونه که هست احساسش میکنید. اما شرم احساس فریبکاریه چون نقاب‌های مختلفی به صورت میزنه. یعنی تو نگاه اول شاید به نظر نرسه که مشکل اساسی ما شرمه، ولی مهمه که این چهره‌های مختلف رو بشناسیم برای اینکه بتونیم به ریشه نزدیکتر بشیم. یکی از چهره‌های شرم خود انتقادی و خود سرزنشیه. در واقع شرم انگار خشمیه که به درون معطوف شده. یعنی اگه سوء استفاده در دوران کودکی تجربه کرده کسی که حالا راجع به انواعش بیشتر جلوتر صحبت میکنیم، دچار یک خشمی از این بی‌انصافی، از این موقعیتی که تجربه کرده، اما این خشم درونی شده. این خشم به خود انتقادی و به خود سرزنشی تبدیل شده. یادتونه یه ذره بالاتر گفتم شرم دروغی است که به شما درباره خودتان گفتند. در خود انتقادی و خود سرزنشی ما این دروغ رو خودمون مدام با خودمون تکرار میکنیم. یعنی این دروغ رو داریم به خودمون میگیم چون باورش کردیم. یکی دیگه از چهره‌های شرم، اینم بگم که این چهره‌های مختلف شرم رو که میگم لزوما همش در یه آدم نیست. یعنی شما ممکنه یا من ممکنه یک یا دو تاشو داشته باشم ولی شدید باشه. یعنی حالا بعدش یه تستی هم هست تو کتاب که با هم دیگه از سر میگذرونیم و اون نشون میده که در واقع چقدر این چالش رو داریم یا نه. اما میخوام بگم اینجوری نیست که همش رو داشته باشیم. یکی از این چهره‌ها در ما غالب میشه. یکی دیگه از چهره‌های شرم بی‌توجهی به خوده. ممکنه مثلا ما یه آدمی رو ببینیم که کاملا در خدمت دیگرانه، فکرش، زندگیش این که به بقیه مثلا یه کمکی کنه، سرویسی بده، مواظبشون باشه و ما برچسب حتی مقدس ایثار رو روی این آدم میزنیم. اما اگه یه ذره این رو بشکافیم و بریم در واقع عمیق‌تر نگاش کنیم، ما با کسی مواجهیم که در واقع نسبت به خودش بی‌توجهه و این ریشش برمیگرده به اون احساس بی‌ارزشی که نسبت به خودش داره. میدونید چی میگم؟ یعنی میخوام بگم حتی پشت یک ظاهر ایثارگرانه ممکنه یک رنج و یک درد عمیق پنهان باشه. میدونید ما خوبه که ما خوبی کنیم به بقیه، ولی نکته اینه که وقتی شکل افراط به خودش میگیره و وقتی خودمون رو کاملا فراموش میکنیم، اون وقت جاییه که شاخکامون باید حساس شه که ریشه این احتمالاً شرمه. یه در واقع صورت دیگه شرم رفتارهای خود تخریبیه. نویسنده می نویسه مستعد حادثه بودن. بعضی از آدم ها مستعد حادثن، یعنی سر به هوان. یعنی وقتی رابطه‌شون رو با بدنشون میبینین انگار یک بیزاری از این بدن وجود داره که به اشکال مختلف با بی‌توجهی به بدنشون آسیب میزنن، میخورن به در و دیوار، حواسشون نیست. و یکی از دلایل مهمش اینه که انگار این بچه‌ها همونجوری که تو قسمت قبل گفتم
با یه واقعیتی تو کودکی مواجه بودن که دردناک بوده و برای اینکه این واقعیت رو بتونن ازش فرار کنن انگار یه سفینه ساختن، سوارش شدن و رفتن به جایی بالای این واقعیت، یه جایی بیرون این جهان و این زندگی. یعنی اینجور بچه‌ها رو که میبینید قدرت تخیل خیلی زیادی دارن تو بزرگسالی. میبینید اولین مواجهه باشون اینه که میبینید چقدر رنگی دنیاشون، اسبای شاخدار و بالدار توش هست، رنگین کمون هست، ولی پشت این دنیای رنگی شما نوعی گریز میبینید. انگار مثل یه پرده‌ای میمونه که روی یک واقعیت تلخ کشیده شده و کودکی که از این مکانیزم دفاعی داره استفاده میکنه خودش میدونه که پشت این پرده چیه به صورت ناخودآگاه. میدونید چون اساساً دلیل این بی‌توجهی، دلیل این اینجا نبودن، دلیل ندیدن اشیا، دلیل این سر به هوایی و سر در ابرها داشتن عملاً چیز دردناک یا ترسناکی بوده که اینجا باش مواجه شدن. اون دلیل رو فراموش نکرده که هنوز داره ادامه میده به ساختن اون خیالها. پس یه چهره شرم در واقع رفتارهای خود تخریبیه. یه چهره دیگه شرم کمالگرایی و ترس از اشتباه کردنه. نویسنده میگه خیلی وقتا بچه‌ها انقدر مثلا به لحاظ هیجانی ازشون سوء استفاده شده، انقدر ازشون انتقاد شده، انقدر با معیارهای غیر منصفانه بهشون فشار وارد شده و اندازه گرفته شدن و هیچ وقت کافی نبودن که کاسه شرمشون پره و فکر میکنن اگر یه بار دیگه یه اشتباه کوچیک بکنن، اگر یه قطره دیگه از شرم تو این کاسه بچکه، انگار که لبریز میشه، انگار که دیگه منفجر میشه. برای همین حتی از انجام دادن کوچکترین اشتباهات میترسن. میدونید و اینه که در واقع منجر به اون کمالگرایی میشه، منجر به اون میشه که همیشه حواسشون باشه که نکنه اندکی اشتباه کنن، نکنه مثلا یه وقت پاشون رو غلط کج بذارن. میدونید این ریشش اونه. یه لحظه به این فکر کنید که ما میدونیم با علم که روش یادگیری روش صحیح و خطاست. یعنی بچه ها اشتباه میکنن، بعد بهترش میکنن، اشتباه میکنن و بچه‌ای که خطا بخشی از روش یادگیریش نبوده، بلکه یک بازخورد دردناک راجع به هویتش بوده. یعنی بهش میگفتن خطاکاری، نه اینکه اینجا میتونستی بهتر عمل کنی. این آدم خب با چه تجربه کودکی رو پشت سر میذاره و چطور دنیا رو میبینه. نویسنده میگه گاهی وقتا این آدما موفق هم میشن ولی حسرت زندگی یک آدم معمولی رو عملاً دارن. یعنی کسانی براشون جذابن که میبینه یه آدمی که به اندازه اون با معیارهای دنیای مدرن موفق نیست ولی راضیه، ولی با خودش خوبه، ولی با خودش در صلحه و اینا آدمایین که برای اینا جلب توجه میکنن و یک جور ای کاش انگار براشون تولید میکنه. ای کاش من هم با چنین صلحی با خودم زندگی میکردم. یه مورد دیگه، یه چهره دیگه شرم، گفتیم شرم فریبکار، چهره‌های مختلف میزنه. یه چهره دیگه شرم ترس از خوشبختیه. چون شرم برمیگرده به این باور مرکزی راجع به خودمون که ما خودمون رو لایق خوشبختی نمیدونیم، چون احساس بی‌ارزشی میکنیم، احساس بد میکنیم راجع به خودمون، احساس میکنیم تقصیر ما بوده چیزی که حالا راجبش جلوتر حرف میزنیم، پس خودمون رو شایسته خوشبختی نمیدونیم. این خیلی نکته مهمیه. گاهی وقتا وقتی برای هر کسی پیش میاد که روزای خوب داشته باشه، توی این روزای خوب واکنش این بچه‌ها، واکنش این آدم‌ها اینه که نگران میشن، یه چیزی غلطه یا شاید یه چیزی اشتباهه. مثلا نویسنده میگه وقتی کسی بهشون محبت میکنه، چون اون محبت رو هیچ وقت نمیتونن درست دریافت کنن، چون خودشون به خودشون نمیدن، مشکوک میشن. چه کاسه‌ای زیر نیم کاسه است؟ چطور ممکنه این آدم به من بتونه محبت کنه؟ یا اینکه دوچار این حس میشن که کی دست من رو میشه که این بفهمه، خود واقعی منو بشناسه و دیگه فرار کنه، مثل همه آدما از من، مثل خودم که از خودم فرار کردم. یا نگران اینن که این خوشبختی زیاد طول نکشه برای اینکه خودشونو شایستش نمیدونن. یا از همه بدتر وقتی این خوشبختی رو حس میکنن به همش بزنن، یعنی به صورت ناخودآگاه درست تو جایی که بالاخره تاسشون نشسته، بالاخره موقعیت شغلی عاطفیشون داره درست پیش میره، یه رفتاری میکنن که
به صورت ناخودآگاه انجامش میدن که همه اون رو به هم بزنن، چون وضعیت آشنا براشون وضعیت خوشبختی نیست، وضعیت آرامش نیست. ببینید چقدر شرم میتونه فریبکار باشه. و بعد از دید خودشون میگه که من چطور تو موقعیت هست همچین تصمیمی گرفتم یا همچین کاری کردم. تایید طلبی افراطی یکی دیگه از چهره‌های شرمه. اینکه بعضی از آدما مدام در حال اینن که از همه امضا بگیرن که من خوبم. میدونید از همه، این برای همه آدما مهمه که مثلا دوستشون داشته باشن، آدمای محدودی که دوستشون دارن. ولی این تایید طلبی افراطی یعنی اینکه تو هویتت مشروط به تایید همه است. میدونی اونا چرا؟ چون خودتو تایید نکردی. در واقع چاله‌ای وجود داره که تو میخوای با همه آدما پرش کنی، با 8 میلیارد نفر، ولی چون خودت تو اون چاله نیستی، چون خودت با خودت مواجه نمیشی، اون چاله عملاً همچنان خالی میمونه، هیچ وقت پر نمیشه. یه سیاه چاله است، نه یک چاله. و این تایید طلبی افراطی یعنی که تو شاید عده زیادی هم مثلا با تو خوب باشن یا تاییدت کنن، اما اندک انتقادی، اندک سرزنشی، همه اون در واقع آنچه که ساختی رو به هم میزنه و اون باور مرکزی و دوباره اون گسل دردناک کودکی رو فعال میکنه که تو احساس بی‌ارزشی و احساس شرم رو انگار درونی کردی درون خودت. یکی دیگهش اعتیاده. اعتیاد ریشه بسیاری یا شاید همه اعتیادها به شرم برمیگرده. تو اپیزود که راجع به متیو پری چندلر صحبت کردیم، اونجا خیلی این واضح تو تجربه زیست این آدم بود. و بعدی این اعتیاد هم شکل‌های مختلف داره و در کل اعتیاد در یک کلمه بی‌حس کردن خود دیگه برای مدت کوتاهی. یعنی اون آدم از یه چیزی داره فرار میکنه و راهش هم و من میدونه که روشی که انتخاب کرده شاید بکشدش، اما چیزی که داره ازش فرار میکنه رو تا باش مواجه نشه اون اعتیاد از بین نمیره. اون چیز ترسناک چیه که ما از اینقدر ازش گریزانیم که حاضریم بدنمون رو مسموم کنیم برای اینکه اینجا نباشیم. و در واقع این بعضی از چهره‌های شرمه که نویسنده باهاش شروع میکنه تا به ما نشون بده چیزی که داریم راجبش حرف میزنیم میتونه لباسهای مختلفی بپوشه که ما در نگاه اول تشخیص ندیم شرمه، اما چه بسا ریشه مشکل اساسی ما تو زندگی همین شرم باشه. اما شرم چطور ایجاد میشه؟ نویسنده میگه به خاطر سوء استفاده. یعنی اگه یک کلمه بخوایم بهش نسبت بدیم، یک دلیل، اون سوء استفاده در دوران کودکیه. نویسنده این در واقع این توضیح رو میده که 3 جور سوء استفاده مختلف وجود داره، 3 تا کاتگوری سوء استفاده وجود داره. یکی سوء استفاده جسمیه، یکی سوء استفاده هیجانیه و سومی سوء استفاده جنسیه که گاهی یک کودک ممکنه هر 3 تاشو تجربه کرده باشه، گاهی ممکنه یکیشو تجربه کرده باشه یا 2 تاشو. اما با سوء استفاده جسمی شروع کنیم. سوء استفاده جسمی رایج ترین شکلش که اسم تربیت هم میگیره کتک خوردنه و تنبیه بدنیه. یعنی بدنی که کودکی که تنبیه میشه به لحاظ بدنی انواع مختلف هم داره، فقط هم در واقع اون شکل شدید اگزاجرش نیست، گاهی نیشگون گرفتنه، گاهی مثلا ضربه است، گاهی پس کردنی، هر چیزی که هست. این متاسفانه هنوز در جامعه ما وجود داره. برای دهه‌ها روش طبیعی تربیت در مدرسه ها و در بسیاری از خانواده ها بوده. شلنگ گاز در بسیاری از مدرسه های وسیله کمک آموزشی مشروع محسوب می شده و انواع در واقع اینجور تنبیه ها. پس سوء استفاده جسمی شکل آشکارش تنبیه شدن فیزیکی در کودکیه. هرچند قربانی بعداً ممکنه به خودش بگه حقم بوده، یا ممکنه به خودش بگه برای اینکه خیلی بچه شیطونی بودم، یا برای آیندم بوده، یا اینکه به تربیتم کمک کرده، یا ما نسلی بودیم که اونجوری با اون رفتار شد و این شدیم، حالا اگه اون نمیشد تبدیل به چی میشدیم. اینو بدونی، حالا بهش میپردازیم. به هیچ عنوان تحقیر یا آسیب فیزیکی به یک کودک به هیچ عنوان و تحت هیچ شرایطی تأثیر مثبتی در زندگی اون کودک نداره. به هیچ عنوان. میتونه تو مقطع باعث اون تکلیف رو انجام بده، اما مهمترین چیز یک انسان که عزت نفسشه، که شجاعته، که خود بودنشه، انسان بودنش ازش میگیره برای همیشه.
یه شکل دیگه سوء استفاده جسمی بی‌توجهی به نیازهای بدنی کودکه. میدونی از چیزای سادهش بگم، مثل این که مثلا نادیده گرفتن اینجور نیازهایی که لباس کودک باید تمیز باشه، میدونید غذاش باید مثلا غذای مناسبی باشه. نسلی که مثلا تو جوب بزرگ میشه و آب جوب میخوره و به این به عنوان نوستالژی افتخار میکنه، غافل از اینه که چطور به لحاظ بدنی مورد بی‌توجهی قرار گرفته. و این خیلی خیلی مهمه، برای اینکه سالها حداقل در جامعه ما بدن یه چیز آلوده محسوب میشد. میدونید تو این دوگانه‌ای که از زمان دکارت شروع میشه که این مغزه و این بدنه، این روحه و این بدنه، همیشه اولویت به مغز، به ذهن و به روح داده میشد، ولی ما الان میدونیم اینا یکی هن همه با هم. اما بدن یه چیز آلوده مزاحمی بود. میدونی اگه به دردی هم میخورد، به درد قربانی شدن برای مثلا یه چیز بزرگ میخورد، یه ایده بزرگ میخورد، خودش به ذات ارزش نداشت. و یهو میبینین که چند دهه تو جامعه ما آدمایی هستن که اصلا رابطه‌ای با بدنشون ندارن. میدونی نه ورزش میکنن، نه غذای سالم میخورن، نه حتی فکر میکنن بهش. یه چیز مزاحمیه، یه جلد مزاحمیه که باید سرکوبش کرد و از شرش خلاص شد. میخوام بگم چطور این سوء استفاده جسمی میتونه ریشه های فرهنگی، جامعه شناسی توی جامعه داشته باشه و مشروعیت داشته باشه، یعنی به عنوان یه راه حل خوب، به عنوان یه چیز مثلا که کمک میکنه به رستگاری آدم‌ها روشون اعمال بشه. پس سوء استفاده 3 تا دسته اساسی داره. یکیش جسمی بود که چند تا از مصادیقش رو گفتیم. بعدیش سوء استفاده هیجانیه. تو سوء استفاده هیجانی با یک تنبیه مستقیم فیزیکی و اینا مواجه نیست کودک. چیزی که تجربه میکنه اینه که به لحاظ تربیتی از شرم به عنوان ابزاری برای کنترل کردن یا تربیت کردنش استفاده میکنن. کارهایی مثل نادیده گرفتن، مثل تهدید کودک. این تهدید کودک باز خود شاخه‌های خیلی مختلفی داره. تهدید به برخورد، تهدید به دوست داشته نشدن، تهدید به مردن، تهدید به اینکه مثلا پدر مادری به محض اینکه احساس کنن کودک داره از کنترل خارج میشه شروع کنن که ان شاءالله من میمیرم شما راحت میشین، اون فلان. یعنی تهدید مرگ. میدونی این تو ذهن کودک چه اثری میذاره و این رایجه. یعنی ما نمیدونیم ولی تو جاهای مختلف داریم انجامش میدیم و نمیدونیم این چه اثری رو آدما میذاره. خار کردن، سرافکنده کردن، مقایسه کردن در حضور دیگران، دست روی عیب‌ها گذاشتن، شرمگین کردن در حضور دیگران، تحقیر کردن، انتظارات آسیبزا، اینا همه مصادیق سوء استفاده هیجانیه که وقتی نگاه میکنیم میبینیم به عنوان روش تربیتی مرسوم و رایج در جامعه ما همش جریان داشته و انگار قصه مشترک همه ماست. یه چیز اینجا بگم، مخاطبان ما، شمایی که دارید اینو میشنوید، 2 دسته نیستن، والدین و بچه ها. همه ما یه دسته ایم وقتی این حرفا رو داریم میشنویم و این کار رو میخوایم بکنیم. همه ما کودکیم. خودتون رو به عنوان والد نبینید. یعنی شما یه طرف دعوا به عنوان متهم نیستید. شما خودتونم حتی اگه رفتار الان که اسم می‌کنید رفتار نامناسبی با فرزندتون داشتید، راه شفای رابطه اینه که با خودتون در ارتباط باشید. یعنی خودتون به عنوان یک کودک ببینید، نه به عنوان یک والد که من چه کردم، چه بر سر شما اومده، با شما چه سرگذشتی داشتید. اگر این درست شه که درست خواهد شد، با هم پیش میریم، به طرز معجزه آسایی رابطه شما با فرزندتون هم درست میشه، با همه چیز فراز و نشیب هایی که داشته. پس همه ما در واقع یه دسته، ما کودکانی هستیم که این تجربه شرم رو داشتیم، شاید بدون اینکه بدونیم فرافکنی کردیم رو جگرگوشمون، ولی الان داریم راجبش حرف میزنیم که در واقع بشناسیمش و بتونیم از این زندان رها شیم. سومین در واقع نوع سوء استفاده جنسیه. سوء استفاده جسمی، هیجانی و جنسی. این هم خب طیف دیگه، یعنی از وحشتناکترین شکلش که تجاوز وجود داره تا اشکال دیگه آزار کلامی جنسی یا آزار مثلا بدنی جنسی. یه طیفه که از اون قصه های ناگفته در واقع فرهنگ ماست که اینم وقتی
کمی زیر پوست جامعه رو میزنی کنار، قصه های مشترک شدیدی میبینی که به خاطر شرم، به خاطر حیا، به خاطر انواع این تابوها همیشه انکار شده، آدما راجبش حرف نزدن. همیشه برخوردی هم که با قربانیان این اتفاق شده بیشتر درشون تولید شرم کرده. اینم از اون تجربه هاست. اگه وازش کنی ببینی اگر کودکی چون این تجربه داشته، وقتی افشا شده این سوء استفاده جنسی، رفتار دیگران در جهت ساکت کردنش، در جهت اینکه تو هم مقصر بودی، تو ببین چه کار کردی که چون این چیزی رخ داده و همه اینها بوده. یه معیارم در مورد سوء استفاده جنسی بگم که نویسنده میگه و اینم بسیار مهمه. حرفش اینه که رابطه جنسی یا شکلی از ارتباط جنسی که بهش میگه در واقع سوء استفاده، جایی که اون حتی گاهی بین دو کودک ممکنه رخ بده. یعنی توضیح نویسنده اینه که اگر کودک یعنی یه سر ماجرا 2 سال بزرگتر از کودکی قربانیه، میتونیم اسمشو بذاریم سوء استفاده. اما چرا؟ یعنی همیشه بزرگسال خشن نیست. اما چرا؟ برای اینکه تو ذهن کودکی که حتی چند ماه ازش بزرگتره، چه برسه به 2 سال یا 3 سال، انگار یه نسل دیگه است. مثلا تو مدرسه یادتونه کلاس بالاییاتون چقدر از نظر شما بزرگتر بودن؟ یعنی تجربه کودک از اون رابطه جنسی خیلی با تجربه با یه آدم بزرگسال فرقی نداره. پس اینم نکته مهمی از اون قسمتایی بود که برای خود من یعنی تاب و شکم بود که پس ماجرا اینه و اینقدر تو تجربه کودک میتونه وسیع باشه. بیشتر بهش میپردازیم، بیشتر بهش در موردش حرف میزنیم. خود نویسنده خانم دکتر بیورلی انگل قربانی هر 3 نوع سوء استفاده بوده، آنچنان که خودش میگه که من عکسای کودکیمو که میدیدم و میبینم و چیزی که تجربه میکنم اینه که از بچگی وقتی میام جلوتر، مثلا از 6 ماهگی به بالا، ببینم که انگار یه برقی تو چشمان من بوده که رفته. یعنی کم کم داره اون برق ناپدید میشه تا جایی که دیگه تو عکسام اون برق، اون شور و اون حس دیگه انگار وجود نداره. مادرش زنی بوده که سرشار از شرمی بوده. خودش نویسنده مینویسه، میگه مادرم زنی بود سرشار از شرمی که نمیتوانست التیامش بدهد و بدون آنکه بداند به کودکش منتقل میکرد. یعنی این شرم رو به بچهش منتقل میکرد. یه احساس از خود بیزاری مدام. در 9 سالگی متاسفانه مورد تجاوز قرار میگیره و تجربهش با خودش اینه که میگه من تمام مدت تا بزرگسالی فکر میکردم مشکل از من بوده، من وسوسه کردم، من اغوا کردم. ببینید اینجا باز نکته مهمیه. گفتیم قبلا تو قسمت‌های گذشته رود که کودک عاشق ترین موجود جهانه. چرا؟ برای اینکه حتی اگر گناهی رخ میده یا ماجرای تلخی رخ میده که هیچ نقشی توش نداره، کودک میپذیره که درش مقصر بوده و این کاری که همه بچه‌ها میکنن. برای همین مهمه که ما قوانین تصویب کنیم، ما آگاهی بدیم، ما مدرسه هامون رو درست کنیم، ما آدما رو میدونید بهشون بگیم، این رو ساختارا رو همه اینا رو درست کنیم که از این کودکان، یعنی از این عاشق ترین و آسیب پذیرترین قسمت جامعه محافظت کنیم. برای اینکه اونا نمیتونن این کارو بکنن، چون هر اتفاق بدی رو درونی میکنن. خانم بیورلی انگل میگه که من در تمام مدت فکر میکردم من یک سر این رابطه بودم، تجاوزی که در 9 سالگی بهش انجام میشه و من مقصر بودم. و ببینید چه شرمی رو شونه های این آدم، این دخترک وجود داشته تا وقتی که بزرگ شده. میگه که یه جوری شده بود تو زندگی که درس هم میخوندم، روانشناسی هم میخوندم، ولی اینطوری بود که مهربانی برام مشکوک و دردناک بود. یعنی اگر کسی با من مهربون بود اینجوری بودم که چی میخواد از من، انگار سزاوار محبت نه، یا قراره چه تله‌ای وجود داشته باشه و من همین باعث میشد که هر شکلی از مهربونی رو پس بزنم. و اینجا چقدر مهمه، چقدر آدمایی که مهربانی بی دریغ میکنن آدمای مهمی هستن تو دنیا. یه لحظه بهش فکر کن. یعنی میدونید مخصوصا تو جامعه‌ای که شرم انقدر فراگیره، کسی که مهربانی میکنه و هیچ چیز نمیخواد عین یه شفا دهنده است که به کسی که همیشه مهربانی سوء ظنش رو برانگیخته این حس رو میده که نه، میتونی این شفقت رو از من بگیری. و این چقدر چیز مهمیه، چقدر این مهربانی بی دریغ مهمه. خانم بیورلی انگل 35 سال در زمینه شرم کار کرده.
یعنی خودش تجربهش این بوده و بعد تمام تحقیقاتش، بعد مسیر بالینی که طی کرده با آدم‌ها این بوده و میشه بهش گفت یه شفادهنده زخمی. یعنی کسی که خودش زخمی رو تجربه کرده و تلاش میکنه شفا بده. 5 مرحله داره مسیر درمان تو این کتاب. من بخونم فقط، بعد اینا هر کدوم تمرین داره، هر کدوم داستان داره، با هم دیگه همش رو ذره ذره پیش میریم کنار هم دیگه. این 5 مسیر رو ولی یعنی 5 تا رو یه بار بخونیم. یکیش خودفهمیه. گام اول خودفهمی، بعد خودبخشودگیه، بخشیدن خود، بعد خودپذیریه، پذیرش خود، بعد خودمهربانیه و بعد آخری پنجمی خود ترغیبیه. میدونید این مسیریه که وقتی طی میکنیمش آرام آرام، اون وقتی که دوباره میتونیم با خودمون، با اون کودکی که اول بحث گفتم ملاقات کنیم. در کنار این مسیری که با هم دیگه میریم، توضیح میدیم، ترمینا رو میگیم، خب خوبه که مثلا فیلم هم ببینیم. این میدونید خوبه که مثلا گاهی وقتا یه چیزی رو بنویسیم، خوبه که بیشتر مواظب خودمون باشیم توی این مسیر و من میخوام اینجوری طیش کنم. یعنی فکر میکنم اینجای رود به بعد دیگه نباید فقط پاهامون تو آب باشه، باید شیرجه بزنیم، یعنی باید بذاریم که به این جریب رود باید بپیوندیم و تبدیل به رود بشیم. اینه که بیایید با ما و یعنی بیایید با هم این مسیر رو طی کنیم، چون من مطمئنم که میتونه بسیاری از گره‌های فردی و اجتماعی رو باز کنه و بسیار کار مهمیه. براش وقت بذاریم و انجامش بدیم. یه در واقع چیزی که به عنوان یه مشق، به عنوان یه تکلیف بگم که تا قسمت بعدی انجامش بدیم، دیدن یه فیلمه. اسم فیلم گود ویل هانتینگ یا ویل هانتینگ نابغه است. این فیلم در واقع یه سکانسی داره که خیلی سکانس مهمیه. همین تقصیر تو نبود یه دیالوگ مهمیه که اونجا تو اون سکانس گفته میشه. مستقیما شاید راجع به شرم نباشه، میدونم این فیلمو شاید دیده باشید، شاید در واقع منم دیدم، ولی دوباره ببینیمش. این بار با در واقع نگاه با عینک شرم تماشاش کنیم و با این عنوان درخشان کتاب که تقصیر تو نبود در واقع ماجرا رو ببینیم. تو این در واقع اینجا بحث رو تمومش کنیم. میدونم یه مقدمه فقط گفتم که ماجرا چیه، چهره شرم چیه و دلیل شرم چیه و من میخوام فقط تا مثلا چند روز آینده، تا هفته آینده شما بهش فکر کنید، به تجربه خودتون. همین اینجا اصلا نه لازم نیست تو الان چیزی بنویسید، نه لازم نیست کاری بکنید و این فیلم گود ویل هانتینگ هم ببینید در کنارش. و اجازه بدین اینم بگم که اگه وقت مثلا برای من شبا این اتفاق میفته که خب این فکرها میاد سراغ آدم، بعضیش ناراحت کننده است، آزاردهنده است، اجازه نرید تو گوشیتون. میدونید جایی که این فکرها داره میاد اجازه بدید که بیاد، یعنی یه ذره تحمل کنید این در واقع دوران رو برای اینکه برسیم به مراحل بعدی. انکارش نکنید، سعی نکنید کسی رو تبرئه کنید و همین، فقط اجازه در واقع این تجربه، این چیزایی که در موردش حرف زدیم رو به خودتون بدید. اینجا من به نظرم بحث رو تموم کنیم، متوقف کنیم و بعد چند روز دیگه دوباره از در واقع این بعد از این مقدمه ادامه میدیم. تازه فقط مقدمه رو گفتیم و اینم بگم چون داریم یه مسیر رو شروع میکنیم، اینجا خیلی نقطه خوبیه که به دیگران هم بگید به ما بپیوندن، برای اینکه ما راهی رو داریم میریم و شاید بعد مثلا دیر بشه. یعنی چه مسیریه که از آغازش اگه با هم دیگه بریم جذاب‌تره. اگه می‌خواستین رود رو معرفی کنید، به نظرم الان موقع خوبیه. خیلی ممنون که ما رو شنیدین و خیلی زود دوباره ادامه میدیم بحث رو راجع به شرم. براتون بهترین آرزوها رو دارم.